Bonjour, j'espère que vous allez super bien. Nous allons se parler à propos de verbes pronominaux aujourd'hui. Se lever, s'habiller, se couper d'eau, se préparer, se brosser les dents, se maquiller, se promener, se démaquiller, se déshabiller, se coucher, s'endormir. Se lever, ça veut dire از خواب برخاستن. تفاوتش با سوغویه چیه؟ سوغویه زمانی که چشماتون رو باز میکنین از خواب بیدار میشین، ولی سلوه یعنی دیگه از جا برخاستن. سلوه. سوغویه بعد اکسانش رو میذارم. سبیه لباس برتن کردن، لباس پوشیدن. سکوپه دو مشغول کاری شدن، مشغول چیزی شدن. یادتون نره که حرف اضافه دو داره. سپرپاره آماده شدن. نگاه کنیم معنیش چجوری میشه. خود را آماده کردن پرونومینو هست. این فعل ها دو ضمیره. لباس خود را پوشیدن، دندانهای خود را مسواک زدن. سبغسل دام، se maquiller, se promener, se démaquiller. Se maquiller, ça veut dire make-up، آرایش کردن. se démaquiller یعنی آرایش خودتون رو پاک کردن. se promener, ça veut dire قدم زدن، راه رفتن. se déshabiller, ça veut dire لباس رو در آوردن. se coucher، خوابیدن، یعنی به رخت خواب رفتن. و s'endormir یعنی به خواب فرو رفتن. حالا متنمون رو بخونیم، با هم بررسی کنیم که بهتر بفهمیم. Le matin, Sylvie se lève à 6 heures ou 6h30. اوکی. Se lève. من یه دونه از فعلا رو صرف میکنم که شما یاد بگیرین چجوریه. مثلا فعل سلوه که به نظرم یکم تغییراتم داره بد نیست. Je me lève، اکسانش عوض میشه. Tu te lèves. بچه نگاه کنید اکسانش تغییر میکنه. Je me lève. Tu te lèves. Il, elle, on se lève. Nous, nous levons. Vous, vous levez. Il, elle se lève. Ok, je me lève, tu te lèves, elle, on, il, elle, on se lève, nous, nous levons, vous, vous levez, il, elle se lève. بچه نگاه کنید اکسانش تغییر پیدا کرد. اینجا میگیم lève، اینجا میگیم levons. یادتون باشه اینو و دقت کنید که این سو برای همه ضمیرها صرف میشه. me، te، se، nous، vous، se. یک فعلی که تغییر خاصی نکنه. سبغسه، سبغسه par exemple les dents. Je me brosse, tu te brosses, il, elle, on se brosse, nous, nous brossons, vous,
vous brossez. Il, elle se brosse. ONT. امیدوارم که دیگه متوجه شده باشین. صرفش بسیار آسونه بچه‌ها. هیچ سختی نداره، استفاده کردنش مهمه. ادامه میدیم. پس سیلوی ساعت 6 یا 6 و نیم 6h30 se lève برمیخیزد. C'est assez tôt به اندازه کافی برایش زوده. سینونیم اگه بخوایم بگیم تو زود میشه. اگه بخوایم کنترر براش بگیم یعنی متضاد بخوایم بگیم میشه تق دیر تو زود. Elle prend sa douche et elle s'habille. Elle prend یعنی دوشش رو میگیره. prend sa douche حموم میکنه. sa douche prendre sa douche پس دوش میگیرم میشه je prends ma douche. Elle s'habille لباسش رو میپوشه. اگه برای je میگفتیم je m'habille. Ensuite après سپس elle prend son petit déjeuner صبحانه. پس صبحانه‌ش هم میخوره میتونیم بگیم prend son petit déjeuner. پس هم دوش رو با prendre میگیم هم petit déjeuner خوردن صبحانه خوردن رو با prendre مصدرش رو گفتم میتونیم بگیم. Pendant son petit déjeuner در طی صبحونه‌اش elle lit un peu et elle écoute la radio. لی از فعل لیغ میاد یادتون نره یعنی خوندن مطالعه کردن. یک کمی میخونه امپو. elle écoute la radio رادیو گوش میکنه. après son petit déjeuner elle s'occupe de ses plantes vertes. بعد از صبحونه‌اش مشغول چی میشه؟ مشغول گیاهان سبزش میشه. ensuite elle se prépare خودش رو آماده میکنه pour partir au travail برای اینکه بره به کار. travail سینونیم خیلی گفتیم برای travail. مجددا میگم که براتون تکرار بشه. le travail le boulot البته این عامیانه است. le boulot le job l'emploi etc. elle se brosse les dents. یادتون باشه که نمیگیم je me brosse mes dents. درست نیست. بعد بگین je me brosse les dents. دندون ها مسواک میزنم. با ارتیکل باید بیاریم. elle se maquille خودش رو آرایش میکنه. elle met son manteau فعل met از فعل متر میاد که اینجا میتونیم بگیم پوشیدن. متر معنی گذاشتن هم میده اینجا به معنی پوشیدن هست. مانتوش رو میپوشه. elle part از همون فعل بالاست رفتن. partir au travail elle part au travail پس به کار میره سر کار میره. elle part de chez elle à 7h15 از خونش از خونش ساعت 7:15 راهی میشه. 7:15 Avant de commencer son travail, elle prend un café avec Julien, son collègue. قبل از شروع کردن کارش بچه نگاه کنه prend دوباره اومد. کافهشو میخوره. کافیشو اسمش قهوه رو میخوره. prend un café avec Julien با جولیان که کی هست؟ کی جولیان؟ son collègue همکارشه. elle travaille de 8h à midi از ساعت 8 کار میکنه تا ساعت 12 میدی. après son travail elle va se promener dans un parc توی یه پارک بعد از کارش قدم میزنه. elle se promène بچه پرومونه از همون فعلاییه که توی صرف اکسانش عوض میشه مثل se lever یادتون باشه. میتونید توی بشخل چک کنید. pendant une heure et puis elle rentre پس یک ساعت پیاده روی میکنه و سپس برمیگرده. chaque soir هر عصر elle fait quelques courses چیکار میکنه؟
خرید میکنه. پس سینونیم داشتیم faire les courses، ça veut dire faire le shopping. Au supermarché du coin، همین سوپرمارکت کناری. Elle parle quelques minutes avec la voisine. Elle rentre pour préparer le repas. پس صحبت میکنه چند دقیقه. quelques minutes، چند دقیقه. quelques minutes. avec qui؟ avec la voisine، همسایه. خب برای بچه‌هایی که سطحشون کم پایین‌تره voisin برای مسکولین به کار می‌بریم، voisine برای فمینین. voisin voisine. Elle rentre pour préparer le repas برای شام غذا درست کردن برمیگرده خونه. بچه نگاه کنیم préparer رو، بعد بیاین بالا رو نگاه کنید. اینجا préparer داشتیم انگار. اینها نگاه کنید بچه‌ها، این وقتی میخواین به خودتون یه چیز رو بگین یا به کسی برگرده استفاده میکنین، ولی اینجا داره میگه غذا رو درست میکنه، چیزی به خودش بر نمیگرده. اگه میخواست به خودش غذا رو درست کنه چرا، ولی اینجا ربطی نداره، میخواد غذا رو آماده کنه نه خودش رو. سیلوی ویسال، از چه فعلی میاد؟ فعل ویور، زندگی کردن. پس سیلوی تنها زندگی میکنه. سال. Elle n'a pas d'animaux، حیوان خونگی هم نداره، حیوانی نداره. بچه نگاه کنین جمعش رو، انیمال، انیمو اینجوری جمع میشه. پس من می نویسم ببینید انیمال بوده، جمعش اونجوری شد. پرنسیپل هم یه دونه دیگه هست که بازم هست از اینها، پرنسیپل هم میشه پرنسیپو. نگاه کنین جمعش اینجوریه، پرنسیپو، ا او ایکس. اینا رو دقت کنید. Elle est heureuse comme ça، اینجوری خوشحاله، خوشبخته، اوکیه. Le soir، عصرا، elle mange en regardant son programme préféré à la télé. غذاشو در حالی میخوره که داره برنامه مورد علاقه‌شو توی تلویزیون، الا تلویزیون، نمیگیم دان لا تلویزیون. توی فارسی میگیم توی تلویزیون دیدمت مثلا، ولی توی فرانسه میگیم الا تله و الا تلویزیون. Ensuite elle fait la vaisselle، faire la vaisselle، ظرفا رو میشوره. elle téléphone à un ami، به یکی از دوستاش زنگ میزنه، تلفونه à quelqu'un. puis elle se démaquille، آرایشش رو پاک میکنه. se déshabille، لباسش رو در میاره. elle prend son bain، prendre sa douche، prendre son bain، همون دوش گرفتن. elle en prend un chaque soir، هر عصر دوشش رو میگیره. elle en prend un chaque soir. elle y reste، y برمیگرده به همون حمام، توی حموم میمونه. pendant une heure، یک ساعت. après le bain، بعد از حمام. elle se sèche longuement les cheveux، موهاش se sèche، موهاش رو خشک میکنه به صورت طولانی مدت. les cheveux، موهاش. بچه نگاه کنید من ترجمه کردم موهاش، ولی نگاه کنید با ارتیکل دفینی اومده، نگفتیم سه شوو. توی فارسی میگیم ولی توی فرانسه با ارتیکل میاریم. et après elle se couche، elle lit un peu avant de s'endormir. elle s'endort vers minuit، یک کم دیگه قبل از خواب رفتنش مطالعه میکنه و به خواب فرو میره دیگه تقریبا مینوی، 12 شب. امیدوارم که از این متن لذت برده باشین. تمرین هم داره یکم، من باز کوچولو کوچولو میرم پایین که شما انجام بدین و خودتون رو محک بزنین و فعلایی که باید صرف کنین دو ضمیرهاشو بدونین در حال حاضر اینها هست. از این سایت هم بچه‌ها من این متن رو گرفتم، میتونین مراجعه کنین. Bonne chance et bon courage!